خب بینندگان عزیز، با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز جمعه هست، 14 ماه ژوئن سال 2019 میلادی، برابر با 24 خرداد، و فکر کنم دیگه تمام مدرسه ها تعطیل هست در ایران. البته بعضیا به صورت نیمه تعطیل میرفتن بازی و اینها، و تازه معلم ها هم ناراحت بودن که چرا این بچه ها اومدن مدرسه. خب هر جای دنیا که هستید این برنامه رو میبینید، امیدوارم به دوستانتون هم پیشنهاد کنید و اونها هم ببینن. اونها هم اگه دوست داشته باشن میتونن در تلویزیون مردم برنامه داشته باشن و میتونن اینجا نظرات خودشون رو با این شماره تلفنی که الان خدمتتون نشون میدم آمد، 202-695-2573، چه به صورت پیام صوتی و چه به صورت پیام نوشتاری که بهش تکس میگن، یه مدت SMS هم میگفتن. خب آقای سعید دوست خوبمون میگه که looking good sound good to happy friday، میگه که تصویر خوبه، صدا هم خوبه، روز جمعه شادی داشته باشید. ممنون و متشکرم. ما هم امیدواریم که شما روز جمعه شادی داشته باشی و آخر هفته خوبی در انتظارت باشه. ولی دوستان اوضاع خیلی خطرناکه. چیه این؟ آقای نخست وزیر ژاپن میره ایران، کاغذی رو که برده بود برای خامنه ای، اون گفت ما اصلا با این دیوونه حرف نمیزنیم، اونم کاغذ رو گذاشت زیر پاش. خیلی جالبه، عکسش رو اگه بتونم بهتون نشون میدم، که کاغذ رو گذاشته زیر پاش، گفته خب اینا که نمیخوان فعلا ولش کن. و بعد از اون گویا ترامپ هم گفته نه ایران آماده مذاکره است و نه آمریکا، و همینه دیگه، یه طرف کله خر میشه، اون طرف مقابل هم کله خر میشه، یه طرف آروم بشه منطقی بشه، اونم آروم و منطقی میشه، و از طرفی حمله به کشتی های نفتکش شده. شما به من بگید، یعنی فکر میکنین ما آخونده اینقدر احمق و دیوونه هستن که وقتی رئیس نخست وزیر ژاپن در تهرانه، اینا میرن به هم به کشتی ژاپنی حمله میکنن؟ ببینید این آمریکا یه اخلاق پلید و زشتی که داره، برید بخونید از اون قدیما، نمیدونم انفجار در دیسکو برلین، حالا این دوستمون آلمان آقای اکبری شاید بتونه برامون بفرسه، که خود آمریکایی میاد یه جایی که خود آمریکایی‌ها میرن دیسکو، انفجار راه میندازه که بتونه ازش تبلیغات کنه. آمریکا رو سربازای خودش یلو ایجنت اگه اشتباه نکنم دار یه سمایی رو امتحان میکنه، بعد این سما رو مردم دیگه، یعنی ما حالا داد میزنیم آی چرا این میمون رو بردید کره ما، آی چرا این میمون رو توی آزمایشگاه خوابوندید روی تخت تشریع، چرا بهش سرطان زدید ببینید چی میشه فلان اینها. ولی اگه به هر کدومون بگن حاضرین شما بیاین روتون آزمایش کنیم، میگیم نه. البته خیلی از اونایی که مرضهایی میگیرن که دیگه لاعلاج هست، اون موقع آخر عمر میگه خب من که دارم میمیرم، حالا بذار یه چیزی هم آزمایش بشه، اولا ممکنه عمرم طولانی بشه، بعدم ممکنه خیرش یا خیر من به دیگران هم برسه. ولی از این که آمریکا در این 200 چند سالی که آمریکا شده بدذاتی خودش رو به دنیا ثابت کرده، اگه کسی حرفی داره اعتراضی داره بیاد جلو. من دیدم که تولد آقای شارلاتان ترامپ رو امروز 73 ساله شده، که امیدوارم 73 روزم از این 73 سال استفاده نکنه و سقط بشه، و تبریک گفته بودن توی اینترنت، من نوشتم که بدترین روزها رو برای این مردک دیوانه آرزو میکنم و بی صبرانه منتظرم که این از کاخ سفید به زندان سیاه بره. دیگه کسی که عملاً آمده گفته که اگه دولت‌های خارجی بیان به من بگن، اطلاعاتی رو بدن که من با اون اطلاعات بتونم توی انتخابات برنده بشم، اون اطلاعات رو قبول میکنم. آقایون خانوما، اونایی که تندرو هستین، اونایی که به خاطر مخالفت آخوند به قول معروف از دست شپش یقه پیراهن خود رو پاره کردین، اونایی که برای کشتن یه مگس روی پیشونیتون با سنگ میزنید به پیشونی خودتون، آقا خانم، فاکس نیوز تندروترین به اصطلاح
رسانه آمریکایی هم دیگه عاجز شده از دست ترامپ. بذارید این آقای سعید خان عزیز لطف کرده یه چیزی رو فرستاده، من بهتون نشون بدم و اینجاست، اگر بتونم پیداش کنم. گفت اگه بمونی دین دین دین، اگه بتونین دام دام دام. خب همه امروز هستن، همه خوبان خوبان هستن، اونایی هم که نیستن هیچ عیبی نداره. یادم میاد یه دفعه یه کمدیانی ما اینجا رفتیم برنامهش، اون شب به یه دلیلی مردم کم اومده بودن، بعد این حالا به جایی که بگه خب اینجوری شده، اونایی هم که نتونستن بیان لابد یه اشکالی داشته کارشون، یعنی مشکلی براشون اومده، یه کلمه خیلی بدی گفت، نمیدونم مثلا حالا کاش میگو خاک شما فلان شما تو سر اونایی که نیومدن. حالا ما اینجوری نمیگیم به دوستان، ما میگیم آقا اینایی که آمدن خوش آمدن، اونایی که نیامدن امیدواریم بعدن ببینن و خوششون بیاد از برنامه. خب من اینو بهتون تصویر رو نشون بدم، احتمال زیاد به 100% شما انگلیسیتون از من بهتره، اینو بهتر متوجه میشید، ولی وقتی صحبت کرد خلاصه شما بهتون میگین که این قاضیه اصلا یکی از تندروترین دستراستترین چیزاست به اصطلاح آمریکایی هاست. حالا گوش کنید و خود این ببینید، فاکس نیوز، فاکس نیوز کانترورسی اوور ترامپ کامنت. کانترورسی وقتی یه چیزی میشه دسیسه رو ما میگیم، نه دسیسه میشه کانترورسی، بله، وقتی یه چیزی یکی میگه یا یه کاری میکنه شما نمیتونی به هیچ زبانی به هیچ منطقی براش دلیل بیاری که این آخه مگه عقل نداره. گوش کنید ببینید اینا چی میگه. بله همین بسه، چون بیشتر از اینم نشون بدیم یوتیوب یقمونو میگیره. همین ماجرای dirt from foreign، foreign یعنی خارجی. حالا این foreign ممکنه یه شخص خارجی باشه، ممکنه یه دولت خارجی باشه. قانون، قانون میگه اگه شما گرین کارت نداری، اگه شما شهروند آمریکا نیستی، هیچ دخالتی نمیتونی، حتی نمیتونی پول بدی به اینا برای انتخابات. اینقدر قانون صریح گفته، توضیح داده. اون وقت این احمقی که آمده و دوتا انجیل هم گذاشته زیر دستش که هیچ کدوم شو یه صفحش هم نخونده، یکی انجیل ننش بوده، یکی انجیل آبراهام لینکن، و سوگند یاد میکنه که من مجری و حافظ قانون اساسی آمریکا هستم، به این سادگی قانونها رو خراب کرد. الان حدود 9 ماه اصلا دیگه گزارش روزانه کاخ سفید نداریم، مملکتی که هر کسی میتونست ده. من خودم اقدام کرده بودم، وقتی این برنده شد دیگه نرفتم دنبالش، که بری بهش میگن وایت هاوس کورسپاندنت، میری اونجا مثلا میگن امروز 50 نفر میتونی بری، حالا یا رو اینترنت اسمی نیستی یا میری اونجا زودتر اسمی نیستی، میری داخل اون اتاق، اتاق کوچیکی هم هست. خلاصه اینجا این مملکت پایه و اساسش بر آزادی، بر آزادی رسانه، بر شفافیت بوده. و اتفاقا بیل مار یه حرف خوبی زد. بیل مار گفت که آقا تو که به اون رئیس جمهور قبلی میگی شناسنامت کجاست، خب همون جوری که برت سرتیفیکیت شناسنامه هر آدمیه، برای پولی هم که درآوردی برت سرتیفیکیتش اون ورقای مالیات تکسیته، در مالیات کاغذهای مالیاتیته، بیان نشون بده ما ببینیم این پول از کجا دنیا اومده، حرومزاده است، حلالزاده است، اداپتش کردی، کش رفتی. ولی حالا الحمدلله این زنکه یه دروغگو داره میره. حالا البته میدونید که میگه که چه فکرها میکردیم چه ها که شد، مثل ماجرای شاه و آخونده، ملت دنبال آزادی اجتماعی و سیاسی بودن، همون آزادی اجتماعی رو هم از دست دادن. بمانه نظر شما چیه؟ یه دوستی دارم سالها پیش اینجا زندگی میکرد، بعد رفته اسپانیا، از اسپانیا برای من نوشت که آقای سوربی اگه جنگ بشه این تندروهای آمریکایی ایرانی ها رو میفرستن تو کمپ، ماجرای فرستادن ژاپنی ها رو در کمپ برید بخونید، برید فیلماشو نگاه کنید که ببینید، هی نیان پوز بدید بلنشین برین ایران بگید که من آمریکایی هستم، نه خیر، نه من آمریکایی هستم نه شما آمریکایی هستید.
و هر روزی که دلشون بخوان آمریکایی بودنتون رو باطل میکنن. آمریکایی بودن ما مثل دست نمازه، به یک گوزی باطل میشه. هر روزی که دلشون بخواد آمریکایی بودن اون باطل، یه حسارم میکشن دورمون. فعلا برید تو این، اینجا بهش میگن چیکن فنس، این فنس هایی هست که اینجوریه، نرده هایی که برای مرغ میذارن، میذارن تون یه جایی، چهل تام ارتشی میذارن این ورورش، میگن آقا هر کی اومد بیرون شلیک بومش، بعد بمون اونجا داخل اون. برید ببینید این بدبخت ژاپنی ها چه کشیدن. ژاپنی هایی که میگه آقا ما از ژاپن اومدیم اینجا رو ساختیم و انداختنشون زندان، بعدم اومدن ازشون عذرخواهی کردن. اینم از این. و برید ببینید. خلاصه شما اگه هنوز هم طرفدار ترامپ هستید، من مایلم با شما صحبتی داشته باشم، به این دلیل که ببینم تو مغز شما چی میگذره حقیقتا. امروز از یه دوستی به نام آقای دانیال که فکر میکنم کلیمی باشن خواستیم که مهمان برنامه ما باشن، ایشون هم گفتن باشه. بعد دیگه حالا تا تماس گرفتیم و ایشون اسم من قبول کنه، من اسم ایشون رو قبول کنم و اینها، دیگه فرصت نشد که ببینیم امروز میان، دوشنبه میان، چهارشنبه میان. من دارم تلاش میکنم یک کمی از این اینترنت و از این خبرهای بد، چون خبر خوب که نداریم که، بارها بهتون گفتم هیچ احمقی بلند نمیشه بره فرودگاه با دوربین یکی یکی این هواپیمایی که میان سالم میشینن و میان بیرون گل براشون آوردن و خانواده ها هم دیگر میبینن، حق بگن هواپیمای 727 هم به زمین نشست، هواپیمای 207 ترکیه هم به زمین نشست. هیچ که این کار نمیکنه، ولی یه هواپیمای اگه افتاد یه جایی همه میرن خبر میدن. بعد شما خبرو که خودت میبینی هیچی، دوستت هم برات میفرسه هیچی، خانوادت هم برات میفرسه هیچی، مهمونی هم که میری تو مهمونی میگه آقا شنیدی؟ چی شنیدیم؟ اون هواپیما اینجوری شد، فلانجا آتش سوزی شد. میخوام یک کمی از این خبرهای بعد برم کنار و بیشتر نمیخوام حالا بگم معنوی و فلان اینها، و یه کمی راحت تر زندگی کنیم. زندگی من فکر کنم بهش رو همین زمینه، اونایی که میرن دنبالش بالا میگردن یا میرن پایین میگردن، همین زندگی که اینجا هست این رو از دست میدن. صحبت از بهش شد، هوای واشنگتن، من یادمه وقتی از آلمان اومدم سال 1986، همین ماه می و جون بود که اومدیم اینجا، چنان گرم بود انگار رفتی مثلا آبادان و خرمشهر بدون کولر و بدون پنکه و اینا تو آفتاب وایسادی اونجا، مثلا چارای چی بود، شیر بود چی بود. خلاص الان صبح من بلند شدم برم بیرون، رفتم تا ماشینم، اومدم دیدم سرده، اومدم کت رو برداشتم بردم و تو خیابونم مردم با هم صحبت میکردن، گفت آقا اصلا این هوای مارچ و اپریله. و اون وقتا هم میبینی بعض وقتا هم اون موقع، الان یه جایی مثلا شروع کرده برف میاد و یه جایی انقدر گرمه که هیچ حد حسابی نداره. شنیدم در میدل ایست، در قسمت کشورهای عربی حوزه خلیج فارس به شدت گرمه. اینم از این و ببینیم که چه خبر هست، چه باید بگیم، چه باید انجام بدیم. شما اگه چیزی به نظرتون رسید درباره این ماجرای حمله به کشتی، چون من فکر نمی کنم ایران بزنه، بعدم با قایق با 20 نفر بره اونجا، اونا هم از فیلم بگیرن، بعد میگه رفته یه مینی که چسبیده بوده به این کشتی جدا کرده، بعدم یک این نیروها و اینا رو اینا آوردن اصلا کمکشون کردن، که البته آمریکا هم گفت ما اینا رو گرفتیم، پرس تی وی هم گفت ما اینا رو کمک کردیم. معلوم نیست کی درست میگه کی دروغ میگه. چرا؟ چون اون موقع باز اقلن میگفتیم آقا این آخوندا دروغگوان، این آمریکا راست میگه. حالا دیگه این ترامپ اومده ثابت کرده هم خمینی و خامنه ای و آخوندا دروغ میگن، هم اینا دروغ میگن. حرف چه کسی رو باید باور کرد من نمیدونم. شما میدونید زنگ بزنید، تماس بگیرید، پیام بذارید و الی ماشاءالله. خب ببینیم چه خبر هست و کجا به کجاست. این رو من پاک کنم بیام سراغ نامه هایی که براتون گذاشتم. گوگوش گفت نامه هایم را بده، گفت کجا نامه هات میدم، کارش دارم. دوستان عزیز، من و شما که کاری نمی کنیم جز می نویسیم. یکی از دلایلی که از همین آقای دانیال دانا خواهش کردم بیاد مصاحبه کنه، نوشته هایی که ایشون می نویسه. میخوام بپرسم آقا هدفت از این نوشتن ها چیه؟
حتما شما الان میگه آقا هدف شما چی از این برنامه گذاشتن؟ من بارها گفتم آقا هدف من اینه که عمر شما رو تلف کنم. حالا شما انقدر زرنگ باش که نیا اینجا عمرت تلف بشه، برو تو کتابخونه کتاب بخون، برو راه، برو تو پارک ورزش کن، برو کاراته کار کن، برو سینما، برو یه فیلم یاد بگیر. من هدفم اینه که عمر شما رو تلف کنم، چون داره عمر خودم تلف میشه، حسودیم میشه که فقط عمر من تلف بشه و عمر شما تلف نشه. ولی از این دوستان میخوام بپرسم، اتفاقا یه مقالهش براتون میخونم، همین امروز ایشون نوشته بود، دسته موران، میدونید که به مورچه مورانم میگن جمعش، میگه دمی تماشاچی دسته موران تلاشگر روی خاکی نرم شوید که کوشان و شتابان از این سو به آن سو میروند و میآیند و دانه ها را به هزار جان کندن از این سوراخ به آن سوراخ میکشند تا در آیین خود به پدافند از یورش بیگانه یا برآورنده های نیازها شود یا برآورنده نیازها شود. این ماجرای یه پشت ه گذاشتن به جای اون همزه بود، چی بود که میذاشتن بالاش، اینم یه نوشتار جدیدی شده. خلاصه اینو موریس مترلینگ گفته که این کارو بکنید، بشینید نگاه کنید. من گاهی وقتا میرفتم بیرون نگاه میکردم این مورچه ها، دیدید وقتی هم میرن و میان توی مسیر مثل که به هم سلام علیکم میکنن، با اون سرعت میان اینجور بک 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 میرن و من نمیدونم مورچه حرف میزنه صدا میده، حتما یه فیلم هایی هست که مثلا صدای مورچه ها، چون اون دلفین و اینا اصلا ثابت شد که به اصطلاح با هم حرف میزنن، صدایی که در میارن و اینها. بمانه این آقای موریس مترلینگ گفته 1923، یعنی 100 سال تقریبا، تکنولوژی ماهواره جا به جایی های پیاپی سپاه دیو و دد را که این روزها در پهنه ایرانمان شتابی چشمگیر گرفته از بالای سرشان به روشنی میبیند. داستان پیشرو به آدمی بلند بالا با ورزیده ای پاشنه آهنین میماند. جک لندن 1908. آقا این چیزا نوشته های این فیلسوفا و نویسنده های خارجی رو شما کلمه به کلمه و جمله به جمله ترجمه کنی برای ماها بیمعنی میشه. شما که انقدر اونا رو خوندی، اونا رو نخوندی که ازش هی کد بنویسی، اونا رو خوندی که مغزت رو به چالش و مالش رو نمیدونم چیز بکشه، چلنج کنه، بعد بتونی با کلمات فارسی و اینها جملات بهتری بسازی، قابل فهمتر باشه. بمانه خب اینم جک لندن 1908، که خیره تلاش دسته موران بر خاک مونده هر چند نشنیده. اصلا جمله هایی که ایشون می نویسه، یا من فارسیم بد بوده بدتر شده، یا این دوستان از بس میخوان خوب بنویسن دارن بد مینویسن. اگه کسی میخواد من اینو براشون بفرستم ببینم اینا هم مثل من وقتی میخونن چیزی نمیفهمن، باید برن تا آخرش بعد از اون مجموعه چیزی بفهمن. اگر شما قراره از مجموعه، از یه مقاله، از یه قطعه بفهمی اون جمله معنیش چیه، نویسنده کارش اشکال داره. در هر صورت سعی میکنیم با این آقای دانیال چیز صحبت کنیم. ببخشید اگه این پایین اون نوشته ها نیست، که ما به حمایت شما احتیاج داریم، شما هم میتونید برنامه داشته باشید، چون وقتی هم هست حقیقتش خیلی ما نمیبینیم این دوستان همکاری کنن، کاری انجام بدن. اجازه بدید من این یکی مردم تیوی دات کام رو اینجا بذارم، یه دونه ایمیل هم براتون بذارم. دلیلش اینه که ما امروز یک میدونید توی کار کامپیوتر اینا هی آپدیت که میکنی، بعد اینم یه مکافاتی، خب آپدیت که میکنی چیزایی رو که داریم نگه دارید، چیزایی رو که نداریم اضافه کنید. اینا میان همه چیز رو میریزن به هم، بعد روز از نو، شما دوباره روزی از نو. اینجا این شما هم میتوانید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، این رو هم اینجا بنویسم براتون. یک لحظه اجازه که اینا همینجوری فقط سیاسفید نیاد جلوتون بگذره. به اینا میگن underwriting. خب این خیلی جالبه، وقتی فارسی می‌نویسی کلیک می‌کنی همه رو به صورت چیز عوض می‌کنه،
بس میشه علامت سوال. یادم سالها پیش این دیوانه بود مال وزارت اطلاعات میگفت هست، آمده بود اینجا توی یکی از برنامه‌هاش ما اسمشو فارسی نوشتیم، بعد مثلا خواستیم یه فاصله بدیم، همچین که زدیم همه شد سوال. بعد گفت آقا دیدی بهت گفتم میان برنامه منو چی کار میکنن، هک میکنن. گفتم آقا اینها نگاه کن، من اسم خودمم به فارسی بنویسم بعد بزنم بخوام بین سوربی و تلویزیون مردم فاصله بذارم، این میشه دلیلش این فرمت فارسی و فرمت انگلیسی و این چیزایی هست که هر برنامه ای میخونه یا نمیخونه. بله آقای کاووسی هنوز از راه نرسیده. کاووسی عزیز باید بیای شیراز ببرمت حمام عمومی، که وقتی میگی آقا من نیم ساعت نشستم چرا کیسه نمیکشی، میگه آقا باید برسی بخوسی، یعنی خیس بشه بدنت که این چرکات وا بده به قول معروف. میگن آقا از راه برس بخوس یا بخوس، ببین چی میگی. خب بذار من اینجام یه چیز دیگه براتون بنویسم تلویزیون مردم به حمایت، یا اون دوتا رو خاموش کنیم. آقا هر کی حمایت میکنه ممنونیم، هر کی هم نمیکنه دیگه چیکارش کنیم. خب میگه نه اینها میخوان بگن معلومات دارن، عقده خود کمبینی قمپوز در کردم جهان پنجمی ها هم هست. حالا که شما اینو گفتی بذار من این نوشته این آقای دانیال دانا رو برای شما بذارم اینجا و شما بخونی که یه وقت فکر نکنی من دارم مزخرف میگم. گفت که مزخرف میگم، ولی وقتی مزخرف میگم اعلام میکنم که شما تفاوت مزخرفات من رو با معمولیش بدونی. ببینید چند تا ستاره یا استرک اینجوری گذاشته، این کاری که شما انجام میدید فارسی نوشتنتون اون وقت قاطی نمیشه، یعنی نمیشه جملات که ایشون نوشته و به نظر من غلط میاد رو تقصیرش رو بندازیم سر این که فارسی که نوشتیم، حالا کامپیوتر سوربی هم مثل خودش فارسی بلد نیست غلط شد. برگردیم باز دوباره به آقای موریس مترلینگ و جک لندن 1908، که حالا مثلا اینجا برای من فرق میکنه جک لندن اینو 1908 نوشته باشه یا اینو 1910 نوشته باشه. موریس مترلینگ فرق میکنه که 1920 نشسته نگاهی مورچه ها میکنه، اون کی بود؟ سلطان جلال الدین کی بود؟ خوارزمی بود کی بود؟ نگاه میکرد مورچه ها میرفتن بالا هی میافتادن پایین، دوباره میرفت بالا، تصمیم گرفت بره گفت که اینها هزار بار. آقا این مورچه نگاه کردن نه فقط موریس مترلینگ، ما ایرانی هم از بیکاری انجام میدیم، ولی تاریخ آوردن و فلان اینا کسایی مینویسن که میخواد بگه مستنده و یه خبری چیزی باشه، ولی این جمله‌ای که شما نوشتی مورچه میره و نمیدونم دونه هاش از اینجا قایم میکنه و اینها، مورچه ها از لحاظ شهرسازی، از لحاظ خانه‌سازی، از لحاظ انبار و اینها خیلی کامیونیتی یا جامعه ارگانایز و منظمی هستن و همه فیلم ها و همه گزارش ها اینو میگه. حالا بمانیم بیان برگردیم ببینیم ایشون چی میگه. خب میگه که تکنولوژی ماهواره جابجایی پیاپی سیاه دیو و دد و اینا همه رو نشون میده. بعد میگه هر چند نشنیده میازار موری که دانه کش است، ولی به هر گام ساده میتواند هزاران مور را زیر پا له کند. نماد دنیای نو در واکنش به سادسم دینی. اصلا من ربط این نوشته مورچه و زیر پا و میازار موری که دانه کش است رو با ماهواره و حرکت سپاهیان در ایران و آماده، آقا طرف گفته ما میخوایم بیام جنگ کنیم، خب معلومه که اون آماده میشه. یه نفر به شما بگه که من امشب میام پدر سگتو در میارم خونتم آتیش میزنم، شما به داداشتم که اونجا زندگی نمیکنه، به پسرامتم که اونجا زندگی نمیکنه، حشدالعرقیه چه چی این عراقی ها، میگی بیا آقا فلانی منو تهدید کرده بیا اینجا وایسا، این معمولیه طبیعیه. اگر آمریکا اینقدر دیوونه است اینقدر روانیه که میاد علنن اینا رو تهدید میکنه، خب باید شما کسی رو که میگی آقا این تروریسته ازش انتظار تروریست بودن داشته باشی. اونا میگن خب ما تا امروز نبودیم، شما گفتی هستی، حالا که هستیم یا علی مدد بیار آنچه داریز مردی یوزو. خلاصه زیر پا له میکنن واکنش به سادیسم دینی. واکنش به سادیسم دینی یا این سادیسم دینیه بمانه. خب بعد این دوستان وقتی مینویسن ببینید چقدر هی باید پرانتز باز کنن. اون یکی دیگه چی بود؟
تو ایران میگفتیم آکولاد، خلاص گیومه نمیدونم این چیزا بهش میگفتیم، کد ان کد کنن برای که نمیتونن بیان کنن در جملات ساده، هی باید بگن پرانتز باز میکنم. دیدید خیلی هم تو صحبتاشون میگن حالا من یه پرانتزی باز میکنم، آقا دیگه تو صحبت که پرانتز باز نمیکنه، تو صحبت حرفتو میزنی بمانه. خب که خیره تلاش موران و فلان اینها، حالا بیایم اینجا. سرکردگان سپاهی هار به دستور رهبری فرمانبردار اهریمن بدکاره که به بنبست سرنوشت رسیده، این یه جمله است. تازه این یه جمله است که هنوز معلوم نیست چی میخواد بگه. این همه فوش و سرپرست دیوانه و رهبر اهریمن و بدکاره و مادر فلان و فلان، هنوز معلوم نیست تو این جمله میخواد چی بگه. در یک خودکشی سراسری، خودکشی هم نوشته خودکشی، بعد یه هم اون بالا ولش کرده، در یک خودکشی سراسری میخواهد مردمی سرگردان را با خود به دل دوزخ بکشاند تا امام زمانشان را همگی داغ در آغوش گیرند. تو پرانتز دوباره، تبار ارزان جان بی درد، پرانتز بسته. بیداران همدرد این خانه بزرگ نمیخواهند همشانه این تبار هستوسیس شوند. چاره چیست و چه باید کرد؟ والا اول شما ما بگید این چیزایی که نوشتی معنیش چیه، بعد ما تازه به شما بگیم آقا ما اون وقت حالا انتظار داشتیم شما به ما چاره رو بگی و چه باید کرد. اون وقت حالا نوشتی تازه از ما میپرسی چه باید کرد؟ بابا گلی به جمالت. اوکی بریم. دیدیم که سرانجام نه ماس آلمانی اون فرستاده و وزیر آلمانی، نه شینزو ژاپنی که هر یک فرزندان سختی چشیده پدرانی فریختن. من اینو به شما نشون بدم، شمایی که داری از تلویزیون میبینی ممکنه رو فیسبوک نباشی، به من بگی که این چیه. نگاه کن. بله نگاه کنید اینجا جمله رو میبینید، پیدا هست یا نه؟ امیدوارم باشه. بله دیدیم که سرانجام نه ماس آلمانی، نه ماس و دوغ و اینا، نه اسمش هست، و نه شینزوی ژاپنی که هر یک فرزندان سختی چشیده پدرانی فرو ریخته اند، دماغ سوختگان تهران بدنام شدند تا دنیا را از کار و برنامه دسته ای دیوانه در زادگاهمان آگاه سازند و به همه بگویند تبار دوزخی پردیس خدا را نمیشناسد، دو پا به یک کفش کرده جایی برود که باید برود. خوشتون اومد جوستان؟ بذارید اینم براتون نشون بده. حالا جالب اینه، اینا از صبح تا شبم برای این و اون این نوشته ها رو میفرستن و هیچ کس از این دوستان جرأت نمیکنه بهشون بگه آقا این نوشته شما اصلا بیمعنیه، بی هدفه و من چرا باید وقتمو بذارم بخونم، جز یه سربی دیوانه که اول برنامه هم گفته از بیکاری این کاره میکنه و برای که وقت شما رو هم تلف کنه حسودیش میشه که چرا من وقتم سر این مقاله تلف شده وقت شما رو هم اینجوری تلف میکنه. تبار دوزخی پردیس خدا را نمیشناسد، دو پا به یک کفش کرده جایی برود که باید برود. هر که ارزنی خرد به سر دارد نخواهان جنگیست چنین خرد سوز در دل خانه و نخواستار مرگ همزبان نادانیست که اینگونه گوسپندوار به میدان می رود. اشکال ما اینجا شروع میشه که این دوستانی که 4 کلمه و 2 نمیتونم موریس مترلینگ و اون آقای یکی دیگه اش کی بود جک لندن و اینا رو خوندن،
همزبانان خودشون رو نادان میدونن. چرا نادان؟ میگه آقا چرا نمیاد تو خیابون بزنید بکشید، ما دیگه حوصلمون سر رفت از بس آمریکا موندیم، میخوایم بیایم ایران خوش باشیم. اونی هم که تو ایرانه میگه آقا من عراقو دارم میبینم، من همون تونسی که شماها هی ورداشتید نوشتید چرا تونس تونس ما نتونستیم، من اونو دارم میبینم، من مصر رو دارم میبینم که الان افتاده به پاسپورت فروشی، 10,000 دلار بده بیا پاسپورت مصری بهت میدی. من افغانستان رو میبینم و سوریه رو میبینم. اینا هر چقدر دروغ گفتن بگن، ولی یه قسمتشو میگه آقا اونجا ما داریم میجنگیم که این جنگ و عربستان نتونه بیاد تو ایران انجام بده، بهش میگن جنگ نیابتی، پراکسی وار. در این موردم اگه میخوایم بیان مهمون من باشید صحبت کنید. آقا خانم مهمون یه دفعه است، 10 دقیقه، ربع ساعت میای صحبت میکنی تا من به مردم شما رو معرفی کنم که تو مغز شما چی هست، که اونی که نشسته اونجا اگه با من موافقه بگی بابا بازم صد رحمت به این سربی، اگه تا امروز از هرس از مخالفت داشته دیوانه میشده، امروز که شما میای آقای دانیال ایشون خوشحال بشه بگه آقا چه خوب شد من تنها نیستم، و آقای سوربی این ایمیل این آقای دانیال چیه، ما هم ایمیل شما رو بفرستیم، از امروز ایشون هم بیاد جزء لیست شما. میگه I think you are offline on YouTube. بذار ببینم. نه یه دفعه مال خودتونه، راست میگی راست میگی، استارتشو نزده بودم خدایا، درست میگی، خیلی ممنون. این اول کار باید امتحان کنی، ولی همین خوبه که 2-3 تا قسمت باشه اینجا نبود اونجا، اینجا نبود اونجا. درصد ممنون و متشکرم. یادتونه اون وقتا رو در بعضی از خونه ها نوشته بود که اگه زنگ زدید صدای زنگ رو نشنیدید زنگ خراب است، در بزنید. چون بعضی وقتا خونه ها انقدر حیاتاش بزرگ بود شما زنگ که میزدی نمیفهمیدی، که فکر میکردی اینا زنگ رو بردن اون آخر حیات نزدیک خونه شون. ولی طرف میگفت اگه زنگ زدی صداش خودت نشنیدی این زنگ آب رفته توش، برق رفته توش، یه اشکال شده برق رفته توش، خراب شد. خب میگه که آقای مندال امیری، بله آها، میگه اون امیر تیمور لنگ بود با مورچه ها. آقای بها ابهری هم با خنده میگه آقا این کابوسی رو بلاک کنید. دو سه بار بلاکش کردم ولی دلم نمیاد، حرفای خوبی میزنه. خب میگه که مالک ژاپنی نفتکش کوکاکاریز که دیروز در دریای عمان یا دریای عمان مورد حمله قرار گرفت، گفت کارشناسان کارکنان کشتی گزارش دادند که 2 شیء پرنده به کشتی صدمه زده است، احتمال حمله با اژدر یا از داخل آب به این کشتی را رد کرد و گفت که حمله از آسمان بوده است. خب دیگه این روزا شما 90 دلار برو بده یه دونه از این درون، بعد بفرستش بزنش تق به شه همسایه. خب حالا اونایی که دولتن و دستی هم در کار بمب و انفجار دارن، این درونو میاد یه کمی هم مواد میذاره بهش، وقتی خورد به یه جایی منفجر بشه دیگه نمیخواد. اژدر چی بود؟ اژدر با این زیر دریایی ها میرفتن تورپیدو، فکر کنم اینجا بهش میگن تورپیدو، و یک کارخونه تورپیدو سازی توی الکساندریا هست. هر وقت اومدید واشنگتن حتما برید نگاه کنید که اینا توی جنگ چی ساختن که زیر آب میرفته میزده همین تورپیدو یا اژدر به کشتی ها و چیزای دیگه. و این برمیگرده به 3,000 سال پیش که کشتی های ایران و اون روم قدیم و یونان و اینها از همون موقع با نوک کشتی ها می زدن به همدیگه و همدیگر داغون می کردن. در هر صورت بشر در نابودی در تخریب ید طولایی داره و عقب نمونده در ساختن در انسان بودن، تا دلت بخواد عقب مونده عقب مونده. اون روز آقا یه نفر برای من، یه دوستی، یه فیلمی فرستاده میگه نگاه کنید تو هندوستان این 2 نفر رو گرفتن برای که اینها بچه های مردم رو میدزدیدن. اصلا آدم اصلا نمیتونه بگه. این بچه ها رو تکی تکی میکردن میپختن میفروختن به کسای دیگه بخورن.
البته اینجا آمریکا بود، اون آقایی که مردم رو میدزدید میبرد خونه و میکشت و تیک تیکی میکرد تو فریزر رو بعد میخورد. اصلا چی بهشون میگن؟ هانیبال. یه هنرپیشه خیلی معروف انگلیسی هم که الان لقب سر گرفت، اونم بازیگرش بود با خانم جودی فاستر. اون فیلم اگه ندیدید ببینید، بعضی هم ممکنه تنهایی نتونن ببینن از بس ترسناک بود، که مرد تو زندانه پشت شیشن دهنش هم بستن، باز ازش میترسن که این آدم ها رو میخوره، آدم خور. بمانه میگه که یوتاکا کاتادا رئیس شرکت ژاپنی کوکوتا پاتاتا امروز در توکیو به خبرنگاران گفت که این نفکش در اسکورت نیروی دریایی آمریکا در حال حرکت به طرف بندر خورفکان در شارجه است. او در توضیحات خود تأکید کرد که نقطه برخورد بالاتر از سطح آب است و نمیتواند مین یا اژدر باشد. مین رو اون روز عکساش سعید فرستاد ما هم نشون دادیم که مین دازن حتی در سطح آب میمونه، حتی بعضی هاش 2-3 فوت میره پایین تر، کشتی و اینها که میره میخوره باش. ولی میگن اینجوری، این به نظر میاد یه شیء پرندهی رفته زده ببین. شیء پرنده هم کیا ساختن؟ هواپیماهای بی سرنشین، این چیزهای پرنده بی سرنشین دیگه نمیخواد، کاموکازی بود، چی بود؟ میرفتن میزدن، هم خودشون میمردن هم هواپیماهای منفجر میشد هم اونا. الان دیگه میگفتم تو 90 دلار هر همسایه از دست عصبانی هستید برید توی بست با یه دونه از این چیزا بخرید، از این ور خیابون بلند کنید، طق میره میخوره اون ور. البته میان میگیرنتون ها، چوب تو آسینتون میکنن، میفهمن این زاویهش از کجا بوده، چی بلند شده، کجا بوده. همه خونه ها هم که این روزا دوربین دارن. راجع به دوربین، یک احمقی مامور پست، این مامورای پست چند سال پیش دیوونه شده بودن، بعد از موقعی که این فدکس و UPS و DHL و اینا کار حمل و نقل و اینها رو بیشتر گرفتن، پست و اینا رو، اینا کارشون کم شد. خیلی ما چیزای خبرهای دیوانگی این ماموران پست رو نمی‌شنیدیم، تا اینکه امروز توی خبرها اومده بود که یه مامور پستی این وسایلی که میاره به جایی که بیاد تا دم خونه طرف، از همون دور پرت میکنه، برای که اینا رو تحت فشار قرار میدن، مثلا 1000 تا بسته رو باید ببره، بعد نمیرسه، تنبله، اینجوری میکنه. در صورتی که اگر ببره درست نرسه، اونا یک کاری میکنن، میگن آقا 1000 تا زیاده، باید بکنیش 900. ولی وقتی پرت میکنی، اونا هم دوربین داشتن فیلم گرفتن، خانمه حامله است، میگه من برای بچم که داره دنیا میاد وسایل اوردر دادم، تخت خواب اوردر دادم، چیزای پلاستیکی، نمیدونم شیشه رو میشورن و فلان اینا، این هر چی انداخته اینجا شکسته. بعد گفت که ما نمیخوایم اینو، میترسه، میگه ما نمیخوایم اینو فایر کنن، اخراج کنن، چون میدونه اگه اخراجش کرد فردا با تفنگ میاد در خونه زن و بچه های دنیا نیومده همه رو میکشه. گفتیم آقا فقط به اینا توضیح بدین که این کارو نکنید، این روزا که همه جا دوربینه، همه میبیننتون. بماند باز برگردیم به این دوستمون آقای امیری که نوشته، بله، او در توضیحات خود تاکید کرد که نقطه برخورد بالاتر از اینو، این گفتیم، او گفت اصابت دو شی باعث ایجاد دو سوراخ بر بدنه کشتی شده است، اما محموله متانول کشتی آسیبی ندیده است. به گفته آقای کاتاتاتا، کارشناس، کارکنان کشتی گفتند که ابتدا یک شی از آسمان، اینا شما اینا رو ول کن، این پامپو به قول شیرازی ها پمپ آبو، این هنوز 1 ساعت نگذشته بود از این ماجرا، گو ایران زده، ایران تو فشاره و این کارا رو انجام میده. یکی همون موقع نمیگه دیوانه، خب چرا اینا رو میذاری تو فشار؟ آقا خانم، شما اگه ببینی یه نفر اینجا با هفتیر داره میره، داره فوش میده، دیوونه هست، شما در کوچه رو میبندی میای تو؟ یا وای میسی بهش میگی هی عوضی چرا فوش میدی؟ خب تا گفتی هی عوضی چرا فوش میدی، اولین تیر رو میزنه به هی. اینا دارن این کار میکنن، ولی همه این ماجراها من قولتون میدم بر میگرده زیر سر اسرائیل. و حالا ملت میگن آقا تو هم بیشدی کارشناس، از تو خونتون داری میگی ننه جون، من میدونستم این سپای پاشداران اینا با هم در افتاده، و قولتون میدم آخرش این دست مجاهدین هم تو این کارا باشه، چون مجاهدین هستن که الان دیگه رسیدن به خط پایان عمرشون،
هم از لحاظ سنی هم از لحاظ حرکت مات شدن در این شطرنج جنگ و بازی و اپوزیسیون و مخالفت، کیش شدن، حالا دارن مات میشن و خواهید دید. و الا ایران اینقدر خره وقتی ببینه همه دوربینا اونجا، این کشتیشو بفرسته و وایس اینجوری کنه، بعد اگه خودش مین گذاشته حالا میره این مینو برداره جدا کنه؟ نمیره. شما نظرتون چیه؟ بله، میگه کاکو این دالیان نویسنده را دوستش نداری؟ بفرست بیاد پیش من با هم مقاله برای gooddeedworkers.com بنویسیم، چون منم هرچی مینویسم در شما اثری نمیکنه. شاید دو تا نویسنده شکست خورده و مردود شده از شما بتونن یک کاری بکنن کارسون. مگه در تاریخ پیش نیومده؟ سوال میکنه. اولا شما انتظار داری وقتی مینویسی چه تأثیری در من خواننده بذاره و چه ببینم؟ یعنی من باید چه کار کنم؟ مقاله شما رو که خوندم بگم یافتم لخت بپرم تو خیابون؟ اتفاقا یه دوستمون، همون دوستی که از خلیج فارس برنامه میفرستاد، صد و خورده برنامه فرستاد، نوشته بود که آقای سرمی من باور نمی کنم که این گفته های شما، نوشته های من، برنامه های من روی مردم اثر کرده. گفتم شما آزادی، ولی من چون دبیر بودم میگفتن ناامید نشو. شما نه ماه درست، خیلی ها این نه ماه مدرسه مثل نه ماه حاملگی خانم هاست، نه ماه صبر میکنی، اون بچه دنیا میاد خوشحال، ما آخر نه ماه امتحان که میکنیم ببینیم این بچه که از اول فکر میکردیم مالی نمیشه حالا مالی شده یا نه. الحمدلله در ایران این کلمه مال بودن موقع منظور حیوانات و اینها بود. همینجام شما سگ و این چیزا رو که داری هنوز تا هنوزه بگن اینا پرسونال پراپرتی شماست، مال شما هستند. بعدتون نیاد تا یه مدت پیش زنا رو میگفتن مال مردا هستن. دلیلی که امروز هنوز وقتی یه نفر ازدواج میکنه فامیل آقای میاد رو خانمه، دلیلی که هنوز وقتی میخوان به یکی صدا بزنن میگن خانمه، فامیل آقاشو میگن، برای که این یعنی مال اونه. و من تعجب میکنم این زنا، بابا صد رحمت به زنای ایرانی، ازدواج میکرد فامیلش عوض نمیشد که. حالا اونم ازدواجی که وقتی ازدواج میکردن ازدواج بود، اینجا که هر دو روز یعنی طلاق میگیرن و فلان، هی زرت تا زرت میرن تو DMV فامیلشون عوض میکنن. من امروز فامیلیم اسمیته، فردا میشه هاپکینز، فردا میشه جانسون، فردا میشه فلان. شروع کردن کم کم فامیل خودشون رو به عنوان اسم میانی نگه میدارن. ولی دوست عزیز من، اون مقالایی که شما مینویسی، خب شما می نویسی، اثرش هم ممکنه تو زندگی روزانه من باشه، سعی کنم آدم بهتری بشم. مثلا شما برای من نوشتی به این مردک معتاد، نگو مردک معتاد، چون معتادا مریضن، ما هم گفتیم چشم دیگه، بهش نمیگیم مردک معتاد، میگیم مردک بیمار. خب دقیقا اگر نوشتن من تغییری در شما ایجاد نکرده باشد، به اندازه‌ای که فکر کنی این ایده از اول ایده خودت بوده و به اندازه ایده خودت روی آن انرژی نمیگذاری. من در هدف نوشتنم شکست خورده و نتوانستم منظورم را به خوبی بیان کنم. باور کن کاکو اصلا من نمیفهمم شما منظورت از این جمله چیه. یه پیام بذار. ولی دیدی شما یه پیام گذاشتی، چطوری دوستان آمدن اعتراض کردن که آقا بگو نفسش رو نمیدونم اینجوری کنه، بگو آقا اول بخونه بعد یادداشت کنه اینجوری فلان اینا. املای ننوشته غلط نداره، نمره همه اونایی که املا ننوشتن 20ه، ولی اونی که مینویسه نمره بهش میدن میفهمه کجای کاره. من این معنی شما رو نمیفهمم، این نوشته شما رو معنیش نمیفهمم. اگر نوشتن من تغییری در شما ایجاد نکرده باشه به اندازه‌ای که فکر کنی، این ایده از اول ایده خودت بوده. دوستان شما میفهمید یعنی چی؟ برای من توضیح بدی. نمیفهم. خب آقای کاووسی میگه آقا روش نوشتنت رو عوض کن، فارسی عامه بنویس، ما میگیم دکتر هستی. میگه شما فارسی بنویس که ما بفهمیم، ما میگیم دکتر هست.
مجاهدین روی عرشه کشتی ابراهام لینکن دیده شدن. دیدی بهتون گفتم دوستان این بدبختای خودفروش از نوکری صدام، از نوکری اردن، از نوکری عربستان سعودی، حالا نوکری آمریکا، قولتون ایدنم یه مدت دیگه اینا رو عرشه کشتی باید کشتی رو تمیز کنن. اینم سازمان مجاهدین بعد از 50 سال. رهبر مفقود، مرحوم، همسر رهبر که حالا همسر 10 نفر دیگه هم بوده و هست و خواهد بود، اینم دیگه امسال حتی نذاشتن اون جشن فیل هوا کردنشون رو هم برپا کنن، چون فرانسه هم گفت آقا مسخره درآوردی، میای یه مش سیاه‌پوست و سفیدپوست مال شرق و اینا رو میاری اینجا، اون وقت میگه اینا ایرانی هم بمانه. خب دوستان عزیز، همیشه گفتم باز هم میگم، اگه شما مطلبی رو دوست دارید که ما در موردش صحبت کنیم، عنوان کنیم، تجزیه و تحلیل کنیم، روی میز تشریح بذاریم، شما بگید، ما اگه بدونیم صحبت میکنیم، اگر هم ندونیم میریم تحقیق میکنیم و میان سراغ شما. و اما داستان مرغ ماهیخوار و خرچنگ رو شما شنیدید؟ یعنی مرغی بوده ماهیخوار در یک جایی و این به اصطلاح اونجا خرچنگ بوده، ماهی بوده و اینها، ولی ماهیای بزرگتر ماهیای کوچیکتر رو می‌خوردن. دوستان قشنگ دقت کنید، چشمتون رو ببندید، این برکه باتلاق نه، لیک دریاچه ایرانه، اوکی؟ ماهیای بزرگتر، این آخوندا و آقازاده‌ها ماهیای کوچیکتر رو می‌خوردن. ولی حالا مرغ ماهیخوار رو شما گوش کنید که میاد برای اینا داستان‌های خوبی میگه. فیلم ممل آمریکایی رو نگاه کنید، بعد یه فیلمی هست، من امروز بعد از برنامه آقای حسن ارشاد این فیلم رو تا دوشنبه میذارم روی مردم tv.com نشون داده بشه، سعی میکنم لینکش رو توی فیسبوک هم بذارم. اسمش هست مهاجرت، فیلمیه که دولت استرالیا آمده پول داده به یک کارگردان و فیلمساز و هنرپیشه‌ای که آقا این فیلم رو بسازید، به مردم نشون بدید، مردم پاکستان، افغانستان، ایران، عراق، اینجاها بدونن حتی اگر این استرالیا بهشت موعود باشه، شما تا بخوای برسی به این بهشت موعود این خطرات در راه است و این مرغ های ماهی خور سر راهتون هستن. خب شما ناراحتی که آخوندا و آقازاده ها حق شما رو میخورن، پناه میبری به مرغ ماهی خار. مرغ ماهی خار اینایی هستن که شما رو قاچاقی از کشور خودتون میارن بیرون، میگه آقا 2000 دلار به هم بده میرسونم به آمریکا، میبرده تو پاکستان میده تحویل اون که خداحافظی میکنه میره، اون میگه آقا 10000 دلار، میگه آقا من پول دادم قرار بوده با این 2000 دلار برم آمریکا، میگه ببین اون 2000 دلار گرفته تو رو آورده اینجا، حالا باید 10000 دلار به من بدی تا من ببرمت. یعنی شما میای برای خودت یه برزخ، آقا تو ایران نشستی حداقل خونه ننت و خونه بابات، حالا تو سرمون بخوره که مثلا به خاطر بیپولی نتونستی ازدواج کنی، اونم به خاطر خریت و فرهنگ بدمون که هر کی میخواد ازدواج کنه باید خونه داشته باشه، ماشین داشته باشه. والا بلا اگه مامان بابای ما میخواستن اول خونه داشته باشن بعد ماشین داشته باشن، اینا هیچ کدوم از من و شما دنیا نیومده بودیم، هنوز داشتن دنبال خونه و ماشین کار میکردن. خب از اون ورم اون مثلا خوب نیست که هر انکس که دندان دهد نان دهد برو آقا بگیر یکی دیگرم بیا بنده رو دست خودت، ولی خب اجازه بدید شما اگه یه دختر دارید دخترتون بره خونه یه نفر، اون یکی هم نمیدونم دخترش بیاد خونه شما، چه فرقی میکنه؟ شما یه پسر داری یه دختر، حالا یه عروس داری یه پسر، اون یکی یه پسر داشته یه دختر، حالا یه عروس داره یه پسر، چیزی عوض نشده، اتاق خودشه، حالا اتاق خودشه، هی زرت و زرت همه دنباله. گفتم اون روز، گفتم ما نسل اول که نیستیم، هیچی نسل نصف هم نیستیم، ولی از همه اینا میخوایم جلوتر باشیم. پتیگو آقا شما درست میگی، ما جون میکنیم میدویم. خب تا یه جایش آدم خودش رو ارضا میکنه، میگه که من اومدم بچه هام موفق بشن، شدن، ولی دیگه بعدش زیادتر داریم چی میکنیم؟ آقا بچه شما با یه تویوتای 1000 دلاری میتونه بره سر کار بیاد، حالا برو براش لامبورگینی 250000 دلاری بخره. تازه لامبورگینی که میخری خطر این که یعنی که بیاد شوتش کنه بیشتره. با یه کفش 15 دلاری از پیلس شو داره میتونه بره مدرسه بیاد، برو براش کفش 200 دلاری بخره.
خطر این که بگیرن بریزن رو سرش، حتی دوستاش. برید نگاه کنید ببینید چند نفر از این آمریکایی‌ها دوستان. برگردیم به ماهی. در گویش محلی به پمپ آب میگوین پمپ او. و تو شیراز هم بعضی قدیمی‌ها به آب میگفتن او، مثلا محله لب آب میگفتن لب او، ولی ما دیگه میگفتیم لب آب. بگذاریم حالا این پمپ آب، این پمپ ببخشید. اوکی. مرغ ماهیخوار. مرغ ماهیخوار، این فیلم رو با دقت نگاه کنید. برای دو سه تا از دوستان فرستادم، خواب از سرشون پریده و آدما یه جورایی چی میگن، سلفیش هست، سلفیش، خودخواه هستیم. ما وقتی میبینیم یه نفر مثلا دو تا پا نداره، یکم دلمون براش میسوزه، ولی همون موقع خوشحال میشیم که ما دو تا پا داریم. این احساس رو حتما شما هم دارین. بعد آدم از خودش هم خجالت میکشه که مثلا این دو تا پا نداره، با این زحمت این کار انجام میده، ولی من که دو تا پا دارم نصف اینم نمیتونم کار کنم. در اصل این حس خودخواهی و اینها یه حسیه که هیچ کم نمیتونه تعریفش کنه، هیچ کم نمیتونه تو منو شما عوضش کنه. بمانه. این فیلم نشون میده که یه نفر از افغانستان، یه نفر از عراق، طرف خواهرش ول میکنه. خب آقا اگه اینجا بده، شما دو تا خواهرت و مادرت ول میکنی تو عراق بلند میشی میری؟ اگه اینجا بده، زنتو با بچت ول کردی بلند شدی رفتی، بعدم هیچ 4 سال ازت خبر ندارن. من تا امروز که اینجا نشستم، هر کسی گفته آقای سوربی یک کاری بکن ما بیایم آمریکا، گفتم شما اول برو ببین این آمریکا چه خبره. اینجوری که به شما میگن نیست، والا این فیلمایی که آقای شهرام ککه و اینا به شما نشون میدن نیست، که تا از هواپیمای میاد بیرون یه ماشین الویس پریسلی چی بود، این پینک کادیلاک وایساده باشه با 8 دختر. این نیست که این آقای مرداد فکر کنم سنش از من زیادتره، حالا موهاش رنگ میکنه، صورتش رو میدونم آرایش میکنه، وقتی میاد جلو دوربین و اینا نشون میده همش لب دریا دارن میخونن و میزنن و اینا. این نیست. قولتو میدم همین آقای مرداد ازش بپرس آقا شغل چیه، مثلا میگه من خونه میخرم درست میکنم میفروشم، از صبح تا عصر داره بندایی میکنه. یا آقای بود، این آقای خیلی هم صداش خوبه، جمشید چیه، شمالیه، اتفاقا قرار بود من باهاش مصاحبه کنم، بعد دیدم وقتی که فهمیده من خیلی میونه خوبی با این فرع دزد و رضا پولوی تنبل و اینا ندارم، دیدم هیچ فسفس میکنه. اون موقع هم همسایه‌مون بود، بعد به اون دوست مشترکم گفتم آقا من اصلا با این نمیخوام مصاحبه کنم، چون شما اگه آهنگش و موزیک ویدیوش و اینا رو هم نگاه کنی خیلی با طب من نیست که پول بده برای خودش بیاد بشینه حرف بزنه، ولی من نمیخوام پروموت کنم همچین افرادی رو. بله. خب یه بار دیگه دوستان ببینیم. خب همین قبل از اینکه بخونم نوشته خودتون رو نگاه کنید با نوشته قبلی، نشون میده شما مجبور شدی دو برابر بنویسی که این نوشته قبلی رو توضیح بدی، در نتیجه نشون میده که قبول کردی اون چیزی رو که من میگم. سوربی از این نوشته نتونسته بفهمه، به همین خاطر به دوستان پیشنهاد میکنم تلفن بزنید. ماها موسیقیمون میگن گوشیه، با گوش یاد میگیریم. بعد ماها مجالسمون مجالس مثل تعزیه و چی میگن دیگه، اینایی که همش حرف میزنه طرف، روزخونی و اینها هست، خیلی اهل خوندن نیستیم. به خاطر همینی که من اولین باری که تمبر فارسی رو خواستم بخونم، تمبر پستی بود دیگه، خوندم تمبر پستی، چون هیچ جاییش که نخونده بود، همه میگفتن آقا یه تمبر بزن روی نامه برو. اولین باری که ما دیدیم نشته تمبر، خوندیم تمبر، یه خانم دکتری فوش داد، دیدی من گفتم تو بی سوادی، گفتم خره این تمبر یا تمبر فارسی رو شما من بگو از کلاس اول تا 12 تو کدوم کتاب فارسی به ما گفتن. بعد البته دیدمش با شوهرش عذرخواهی کرد، گفت آقای سوربی درست گفتی، این خانم من خیلی خره. بعد بهش گفتم چرا، خندید برای که درستش کنه، گفت اگه این خر نبود که با من ازدواج نمیکرد، درستش میکنن چیزا. خب یه بار دیگه، اگر نوشتن من تغییری در خواننده ایجاد نکنه بی حاصله. ببین یه جمله گفتی ولی درست،
اولا شما از کجا میفهمی این تغییر رو، این حاصل رو؟ اتفاقا من به دوستان میگم، میگم آقا تو که مقاله می‌نویسی شماره بندی کن، یا به دوستانت بگو که دوستان 5 تاتون 6 تاتون لطفاً به من بگید این مقاله رو نصفش خوندین، همش خوندین، 3/4 خوندین، 5/8 خوندین و چی فهمیدید از این. نه که هنوز مقاله نرفته یه بیلاغ، 2 تا بیلاغ برای طرف میفرستن. برای یه نفر یه فیلم فرستادم مثلا 22 دقیقه برای آقای رضا سلامی، امروز صبح یه فیلم میفرستادم 16-17 دقیقه، همین فیلم فاکس نیوز که سعید برای من فرستاد، هنوز نرسیده به دستش. اینجوری میکنه، میگم شما این فیلمو نگاه کردی؟ میگه نه، بعدن نگاه میکنم. میگم آقا بعدن که نگاه میکنی شاید به جای اینجوری اینجوری باشه. البته فیسبوک نمیدونم چرا اینجوری نیذاشته، هنوز که هنوزه اینجوری نیذاشته. خب خیلی ممنون. اگر نوشتن من تغییری در خواننده ایجاد نکنه بی حاصله. نمیدونم چی بگم، این همون حرفی که من میخوام از این آقای دانیال بپرسم. آقا شما حاصل نوشته هاتو تا حالا دیدی؟ من حاصل برنامه هامو دیدم. اون آقای محمد رضا پردیسیان، آخر اسمش یادم اومد، که وقتی پولاشو داد به رضا پهلوی، وقتی مریض شد رفت لندن، از لندن زنگ زد به من عذر خواست. اون آقای دکتر ابوالقاسم صمدانی که به من زنگ زد گفت آقای سوربی من قبل از اینکه بمیرم از شما باید عذرخواهی کنم، از شما طلب بخشش میکنم، این حاصل کار من بوده و من راضی هستم. و هزاران کسای دیگه که اون شهامت رو ندارن که بیان بگن آقا تو درست میگفتی. اون آقای فردوس اخامنش، همین آقای ممقانی، همین خانم سوسن ولایت، همین آقای امید دانا، این حاصل کار منه که وقتی اینا آمدن من بهشون گفتم اینجوری نیست، آواز دهل از شنیدن از دور خوش است، یا شما بیاین نزدیک یا صبر کنین من این دهل بیارم نزدیکتون که گوشتون کر بشه. چه گوشها که کر شده بمانه. خب میگه که اگر نوشته به اندازه کافی تاثیر نداشته که خواننده را به این فکر بشاند که این همان ایده درونی اون هم بوده به اندازه خودش، من به هدف خود نرسیدم، و اگر حتی آنقدر ارزش و هیجانی داشته باشد که خواننده را تشویق به دادن جوابی قانع کننده و معقول بدهد که بتوانیم از آن نوعی همگرایی و همراهی ایجاد کنیم، باز معلومه من نویسنده خوبی نیستم. امیدوارم با این انشای جدید منظور شما و سعید کاووسی را برآورده کرده باشم و باید مرخص بشم. برو خوب و خوش باشی. و قرار نیست شما منظور ما رو برآورده کنی، شما قراره با نوشتای خودت منظور خودت رو برآورده کنی، به ما منتقل کنی، اون وقت حاصلش چیزی هست که شما خواستی، ببینی ما انجام میدیم یا نه. در صورت آخر هفته خوبی داشته باشی، روز پدر یک شنبه است، به همه دوستان تبریک میگم، چه اونایی که پدر هستن چه اونایی که بی پدرن، دنبال کوروش و سعدی و فردوسی و شاه میگردن برای پدرشون، چه اونایی که پدر دارن مثل من میدونن پدرشون کی بوده، کجا بوده، چقدر کار کرده، کجا هم دفن شده. روز پدر مبارک. ما یکی از خواننده ها خودش در جلوی دوربین گفت که من روی کله خودم پارچه هم میکنم، مرا مسخره میکند که پارچه هم میکنی ولی من کار میکنم. اولین بار بود که شنیدم خواننده بی حقیقت کارش را بگوید. آها، خواننده موزیک و اینا میگی؟ یه آقای هست به نام شهاب، اولا همین مریلند بود، خانواده بسیار زحمت کشی، مادرش رستوران داره، مادرش با وجودی که سن بالایی داره ماشاءالله کار میکرد تا چند سال پیش که من میرفتم بالتیمور مریلند، و خود شهاب یه ویدیوی درست کرد، اون ویدیو رو هر کسی بتونه پیدا کنه، نشون میداد که آقا تو آمریکا باید بلند شی با اتوبوس، چون ماشین نداری که، بری سر کار و بیای مکانیکی و خسته و خورد و از تو اتوبوس آدمای خسته دیگر رو ببینی و از تو اتوبوس حسرت خونه های خوب رو بخوری. این فیلم رو نگاه کنید. البته شهاب هم خب دیگه بالاخره چند سال اینجا مونده، لابد میگه خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو، لابد شعراش و آهنگاش حالی چیزی شده، کالیفرنیایی شده، من دیگه خبر ندارم. اسمش شهابه، پسر جوانی بود، ازدواج کرد، من یادم حدود مثلا 4-15 سال پیش ازدواج کرد، احتمالا الان مرد موفقی هست، برای خودش و خانواده‌اش بهترین ها رو آرزو میکنه. خب بیایم دنباله این نوشته. هر که ارزنی خرد به سر دارد، نخواهان جنگی چنین خرد سوز در دل خانه، و نخواستار مرگ
همزبان نادانی است که این گونه گوسپندوار به میدان می رود. فرزندان کامیکازی های شیعه بزرگترین پشیمانان تاریخ نوین ایرانمان خواهند شد. آقا ما تا حالا حرکات کامیکازی نداشتیم، ژاپنیا داشتن. این بهش میگن چی؟ خودکشی هایی که طرف بم میبنده به خودش میزنه، بگید یه اسم چیزی دارن اینا. او خدایا این چجوری یادمون میره این چیزا. بله اون روزم سپتیک تانک یادم رفته بود، پتیک بعدن نوشت که آقا اون خونهایی که آب فاضلابشون به شهر وصل نیست، اینجا مثل ایران نیست، یه بشکه‌ای بکنن تو اون، بعد خدا میدونه این کثافت ها بره تو چای آب بغلی اینا، اینجا سپتینگ تانک میذاره. سپتینگ تانک گویا یک تانک، حالا هر چیزی هم شما میگید تانک، لازم نیست تانک و شکل گرد باشه، یک بالاخره محیطی هست که با پمپ و اینها این کار انجام میده، بعد تمیزش میکنن، تصفیهش میکنن، یه موادی رو روی این اضاف میکنن. شما میدونید که فضانوردا وقتی میرن فضا ادرار خودشون، مدفوع خودشون رو مثل که دوباره چی میکنن و میخورن و نمیدونم استفاده میکنن، و همین آب شهری که ما میخوریم، فاضلابی که میره اونجا، برید نگاه کنید این لورتون یا جای دیگه هست، قشنگ داره میچرخونتش خوب، همش میزنه، مواد میریزن روش، بعد میگن آب، که حالا بعدم آزمایش میکنه، میگه آقا دور با وجودی که گفتن از لحاظ آزمایشی قابل خوردنه، ولی شما آب که مینوشی قرص ضد حاملگی هم توشه، ویاگرا هم توشه، نمیدونم اینم هست، اینم هست، حالا یکم آب بخوریم، حالا یه بخاطر قرص ضد حاملگی یا بخاطر ویاگرا. انتحاری، آره دمت گرم. فیسبوک فروزن، یوتیوب اوکی. حالا یه سوالی هم من دارم، شما از کجا متوجه میشی که این اشکاله از طرف ما هست یا از خود سیستم شماست؟ مثلا شما اگه داشته باشی راه بری، یا نمیدونم اگه تو اداره باشی که بگی آی پیم ثابته، استاتیک آی پی دارم و اینها، اون یه چیزی، ولی نمیدونم، در هر صورت واقعا من چون نمیدونم نمیتونم بهتر از این کاری انجام بدم. میگم ما مثلا به همون گفتن اگه شما استاتیک آی پی داشته باشید به جای داینامیک، اینترنتتون مور ریلایبل میشه، بیشتر بهش اطمینان کنید. ما یه صد خورده هم داریم میدیم که استاتیک آی پی داشته باشیم، دیگه از این بیشتر نمیتونم، کشش ندارم، ممنونم. اون حملات رو میگن حمله انتحاری. خب شما که آقای دانیال انقدر نویسنده خوبی هستی، وقتی می‌نویسی این کامکازی ها، من بی سواد می‌خونم این کامیخان ها. آقا بنویس حملات انتحاری، حملات خودکشانه، نمیدونم فلان. در هست کامکازی حمله شیعه ما نداشتیم، غلط ننویسید. بزرگترین پشیمانان تاریخ نوین ایران ما خواهند شد. عزیز من، اگه کسی حمله کامکازی میکنه میمیره، شما از کجا میفهمی این پشیمون شده؟ آخه ننویسید مزخرف، از کجا میفهمی؟ کدوم یکی نه از بهش با شما تماس گرفتن بگن 72 تا حوری نبود، دروغ گفتن؟ کدوم یکیش پشیمون شده گفته ای کاش 25,000 دلاری که صدام داد به خانوادمون نداده بود من زنده بودم؟ بله، تا فرداییان یادمانه های تلخ این روزها را چون جاماندگان از قوقا سالاران هیتلری ژاپنی خوب به یاد بسپارم. دوستان این 10 خطی که ایشون نوشته میتونست تو 3 خط بنویسه من امروز هیچ کاری نداشتم، در مورد هیچ چیزی نمیتونستم صحبت کنم، بنویسم، فکر کردم همینو بنویسم، ماجرای موش و گربه و مور و ملخ و اینها، و هیچ. بنابراین چاره کار این است. آفرین. خوشم میاد که چاره دارن میدن. گوش کنید، کاغذ قلم وردارید بنویسید. بنابراین چاره کار این است که پیش از آغاز زد و خوردی بدفرجام برخیزیم و دسته دیوانگان هار را روانه تیمارستان کنیم. پیام تهران را نخوانده اید؟ از آنان که خوانده اند
چند و چونش را بپرسید. آقا کسی که اینجوری می‌نویسه پیام تهران رو باید اون زیر بنویسه. اینا هایپرلینک میکنه، وقتی میگه پیام تهران را نخوانده اید، ماوس تو که میاری رو این هایپرلینک میشه پیام تهران. پیام تهران کیه؟ اصلا تهران اسم شخصه؟ چی یعنی چی؟ اگه منی که هر روز دارم این آشغالا رو میخونم معنی این نوشته شما رو نمیفهمم، از دیگران چه انتظاری داری؟ حالا من این ویدیو رو بعدا برای آقای دانیال میفرستم که بیاد و ببینه آقا اینجوری نیست که شما هی بنویسی هی بفرستید. ده نفرم، اولا من برای این اینایی که تو ایمیل شما بودن برای همه ریپلای تو آل فرستادم، اگر مثلا 30 نفر تو ایمیل شما بودن 28 تاش برگشت، یا مردن یا از دست شما ایمیلشون عوض کردن، دو نفرش دریافت کرد، یکی شما هست یکی هم من. بماله آب برلین، برلین خیلی شهر قشنگیه، حتما به آب برلین بعد از آزمایش مشخص شد که 16 بار مصرف شده، یعنی ریسایکل شده. خب هراکری، من نمیفهمم هراکری یعنی چی. آقای فرخ نوشته که هراکری یا هراکری، من نمیفهمم در چه رابطه و منظورشون چی. خب اینم از این، ممنون و متشکرم. آقای اکبری نوشتن آب برلین بعد از آزمایش مشخص شد که 16 بار مصرف شده. یعنی چی آقا؟ خب اگه اینا هستن که خود اینا میدونن این چند بار آب گشته، دیگه لازم نیست آزمایش بشه تو بفهمن 16 بار ریسایکل شده. و چجوری میفهمن؟ هر یه باری که آزمایش میشه مثلا یه چیزش از دست میده، ولی اینجا آب یه شهرهایی رو وقتی باز میکنه فندک رو روشن میکنه، گاز میاد، شعله میاد ازش. برید نگاه کنید تو یوتیوب، بنویسید که گاز فلیمبل واتر، یعنی شعله ور میشه. خب دوستان عزیز، ساعت 3:10 است، من امروز تا ساعت 3:30، 3:30، 90 دقیقه با شما خواهم بود. بعدش یه نیم ساعتی براتون یه موزیک یا شعر شیرازی میذارم از آقای یدالله تارمی. بعد ساعت 4 برنامه 226 برنامه آقای حسن ارشاد رو براتون میذارم، بعد اون فیلم سینمایی مهاجرت رو براتون میذارم، حالا شاید یه فیلمی هم گذاشتم که نسبتاً کمدیه ولی حقیقت تلخی رو میگه، از این پیرمردها و پیرزنهای تنها میگه که ما خودمون یه فامیل داشتیم، آقای خانمش در جوانی مرد و این بنده خدا خب مایل بود زن بگیره، چون میدونید مخصوصا آقایون ایرانی خیلی هاشون از خونه مادرشون رفتن خونه، یعنی از این مامان رفتن بغل اون مامان و بلد نیستن چی بپزن، بلد نیستن لباسشون اتو کنن. حالا درسته خب اون آقای کار میکرده، اون خانم خانه‌داری میکرده، اینا بمانه، ولی این بچه هاش مخصوصا دختراش هی نمیتونستن جای مادرشون یکی دیگر رو ببینن اینها. و من که مثلا دو سه بار میتونستم صحبت کنم، گفتم که شما دارید ظلم میکنید به این. بمانه یه فیلمی هست به نام خواستگاری یا خواستگاری محترم، یه چیز اینجوری داستانیه که یه آقای آمده خارج و بررفته و اصلا دلیل خارج اومدنش این بوده که از این ازدواجای هست که آقا تو که یه لاغبا هستی فلان اینها، بعد برمیگرده دنبال اون عشق جوانیش. فیلم خوبیه، اون خانمه از شیرازیه، خانم خیرخواه اگه اشتباه نکنم یا خیرپیش، یه چیز اینجوری اون بازی میکنه و به نظر من فیلم خوبی بود، فیلم خیلی ساده کمخرجی بود ولی حکایت از یک داستان غم‌انگیز فرهنگی که مثلا داماده میخواد او کسی به ناموسش نظر نداشته باشه و به نظر من دیدنش بد نیست. آقا قربونت ریسایکلینگ میدونم، ولی یعنی چی 16 بار ریسایکل شد؟ یعنی بعد 16 بار دیگه میرزنش دور یا دوباره بعد 16 بار هم میاد هنوز میچرخوندش؟ اینجا که میگن همینجوری ادامه داره، این میره یه چیزایی میاد توش کثیف، ما اینا رو از بین میبریم، دوباره میاد، دوباره میره، دوباره میاد، دوباره میره و کلن فکر نمی کنم هیچ چیزی تو جهان از بین میره،
و هر دفعه اصلا کلمه ریسایکلین یا بازیابی رو برای همین میذاره، هر دفعه میاد به یه شکل دیگه، مثلا این آب تمیز رفته به صورت آب کثیف میاد با تصفیه و با موادی که بهش اضافه میکنن باز تمیز میشه، یا اقلا ما فکر میکنیم تمیزه، دوباره میره و الی آخر. شاید میگن مثلا بعد از 16 بار دیگه مثلا فلان مولکولش از بین رفته، باید حالا دیگه بفرسیمش بره، اون وقت چیکارش میکنن؟ میندازنش رودخانه ام، چی بود؟ فرانکفورت ام ماین، باد که قدسناخ ام راین. یه دو تا رودخانه مهم داره، یکی مین، یکی راین، یکی ماین. ها اوکی. خب خانم خیراندیش، بله خیلی ممنون. همین وجود خانم خیراندیش و هنرپیشای دیگه، من حالا دیدم هنرپیشای جوانترم میان، اونا هم شیرازی صحبت میکنن، و این آخوندا یه چیزی رو که تغییر دادن این بود که مردم شهرستان ها که خیلی مهمتر و بیشتر از مردم تهران هستن، اینا رو حالا یا آدم حساب کردن یا آوردن داخل رادیو تلویزیون. طرف گفت بابا مثل اون فیلم بلوچ برید ببینید، بهروز وثوقی زمان شاه پر کرد. آقا این بلوچه اگر نبود تو تهرونی گشنگی میمردی، این داتیه اگه نبود، این اصفهانی پاچگوشات سر مزرعه اگه نبود تو از گشنگی میمردی. ولی یه چیز مزخرفی تو مغز شماها چپنده بودن که شما بهترینی، مثل این کلیمی ها ببینی ماشاءالله از لحاظ شکل و قیافه و بو و اینا بماند، ولی فکر میکنن بهترینی. خب شما اگه نگین ما بهترینیم، ما هم نمیگیم شما بومیدین، چون اگر فکر نکنید که بهترینی هر روز دوش میگیری، ولی وقتی فکر میکنی بهترینی میگی خدا یک موادی به من زده که من بو نمیدم. این دوستان یهودی هم با خودمون دشمن نکن. برلین رودخانه سپری داره، نمیدونم اسم اسپریتال نشنیده، و برلین رو رفتم، خیلی شهر تمیز و قشنگه، و من برلین رو دو بار رفتم، یکی بلا فاصله بعد از اینکه دیوار رو ریخته بودن، اون سالها پیش 1989-90 بود، یکی هم 4 سال پیش که باز آمدم آلمان، رفتم فرانکفورت و مونیخ و ماینز و ویسبادن و بادکوسناخ و برلین. برلین بسیار قشنگ و این وضعی، ولی اون قسمتش که برلین شرقی بوده هنوز بعد از چقدر 30 سال شما بدبختی رو توش میبینی، و این کمونیست ها چجوری میخواستن بگن ما با این بدبختی میخوایم مردم رو خوشبخت کنیم، صحبتیه که باید بیان و انجام بدن. خب بریم دوباره سراغ این نوشته ها و آها اینم از این، اینم از این. خب همه اینا رو که اینجا نوشتم یادداشت کردم براتون گفتم، فقط من موندم و تو موندی. و این ببینید، من خیلی خوشحالم که تو کشوری زندگی میکنم که هنوز آزادی هست تا اون اندازه‌ای که مردم میتونن نظراتشونو بگن، حرفشونو بزنن، و ما هم از قبال این آزادی به اصطلاح بتونیم به اهداف اون برسیم. یک جنبشی هست به نام کود پینک. این کود پینک از بعد از ترامپ هم اگه نگاه کنی، خانما با اون کلاهای مخصوصشون که شکل آلت زنانه هست و اینها، آمدند و اون حرکت عظیم رو تقریبا 1 میلیون نفر بلا فاصله روز بعد از اینگوریشن یا سوگند ترامپ نادان در خیابان‌های واشنگتن. ولی حالا کود پینک فعالیتش فقط برای فمینیستی و اینها نیست، از ونزوئلا گرفته میاد دست آمریکا رو رو میکنه که آقا این چجوریه، این آقای گواپوه چیچیه، گوایوه چیچیه، میاد اینجوری انگلیسی حرف میزنه انگار اینجا رفته کلاس انگلیسی، بعدم تو آبنمک خاموندنش، بعدم آوردنش اونجا، بعدم میگن تو انتخابات این قبول شده. کدوم انتخابات؟ کدوم چی بمانه؟ اینا آمدن و اصل ماجرا رو گفتن، و بعدم دیدید اصلا ونزوئلا رفت از ماجرا، از خبرها رفت بیرون. چرا؟ موقعی که پوتین پاشو زد زمین به ترامپ گفت هی احمق، تو دیگه داری خیلی تیزکلنگ میندازی. بمانه توضیح میده اینجا، بریکینگ نیوز، این فوق‌العاده، خبر فوق‌العاده، جست آورز افتر، میگه تنها ساعاتی بعد از حمله
به اون on the Japanese and Norwegian. این کشتیه مثل محصول مشترک ژاپن و نروژ و اینا، میدونی که در کار کشتی و نفت و اینا به هم رنت میدن، به هم کرایه میدن، به هم اجاره میدن بمانند. میگه که oil tanker in the Gulf of Oman, Secretary of State Pompeo was already blaming Iran. میگه تنها ساعتی بعد از این حمله این وزیر خارجه پمپئو آمد و ایران رو سرزنش کرد. بعد جالبه که تو اون نوشته ای که خانم طنازی فرستاده بود میگه که این کشتی با اسکورت یا با نگهبانی با محافظت آمریکا، خب این آمریکا رو بی آبرو میکنه که آقا تو میای گردن کشی میکنی، میگه من این ناوگانا رو آوردم خلیج عمان رو نمیدونم خلیج فارس و فلان و اینها، دریای عمانه نه؟ عمان گلف که نمیشه چون فقط گلف اون قسمت پرژن گلف، بعدش این بر. بعد میگه که خب این چه اسکورتیه که تو نتونستی این کشتی نفتی رو، و حتی اگه ایرانیان باشن پس نشون میده ایران میتونه خطر داشته باشه و ممکنه قیمت نفت رو اینا با اینجوری بالا ببرن. البته آمریکا هی به این عربستان سعودی میگه شما تا میتونی قیمت نفت رو پایین نگه دار که ما کمر ایران رو خرد کنیم. حالا ببینیم کمرش خرد میشه یا انقدر دیوونش میکنن میگن شما اگه یه گربه ای رو گرسنه نگه داری و داخل قفس، شما بعد که دست میکنی داخل که بیاری بیرون رهاش کنی، دستتو شیرازی ها میگن خنج میزنه. بله آقای فرخ هم میگه من برلین شرقی رفتم. خب امیدواریم که همه دوستان برن دنیا رو بگردن. یه فیلمی بود، یه داستانی بود، فکر کنم مال ژول ورن بود، 80 دور دنیا در 80 روز، مال اون موقعی بود که با بالون و اینا میرفتن. بعد گفتم چه خوب میشه که ما هم یه همچین فرصتی پیش بیاد، مخصوصا این روزا اگه یه نفر بتونه 80 روز حالا از هر کاری که انجام میده مرخصی بگیره، آف بگیره و بره دور دنیا رو بگرده، چه سعادتی بهتر از این. توی ایران توی شیراز میگفتن دنیا رو دیدن بهتر از دنیا رو خوردنه، و یعنی شما هرچی میخوای بخور فردا نتیجهش رفته بیرون یا حاصلش رفته بیرون، ولی دنیا رو که میبینی، من الان هنوز جایی که رفتم وقتی یه عکسی ازش نشون میده، وقتی یه صحبتی میشه، همین الان که به شما گفتم دیوار برلین، دیوار برلین اون پست آمریکایی‌ها، این نوشته‌هایی که روش بود، اینا همه رو اصلا یه دفعه تو خاطرت میاد. امیدواریم خاطرمون بمونه همینجوری کار کنه، نه اینکه دیگه اگر زور شد بگن صبح چی خوردی یادمون نباشه. واقعا بعضی روزا اینجوری میشه، یادمون نمیاد صبح چی خوردیم، نهار چی خوردیم. و البته میگن این همون آلزایمر و اون دمانش یه چیز مثل اینه، دو تا قسمته دمنجیا اینه که بعضی وقتا شما چیزی رو که 50 سال پیش اتفاق افتاده به خوبی میتونی توضیح بدی، ولی چیزی رو که یک ساعت پیش بهت گفتن یادت نمیاد، و این همون شورت مموری و لانگ مموری. بله میگه پول ترامپ را باید داشته باشید تا دنیا را ببینید. نه نه نه، اتفاقا خوب شد شما گفتید. این روزا با امکاناتی که هست شما نگاهی جیبت میکنی و سفر خودت رو تعیین میکنی. دانشجوی باشی، پول نداشته باشی، با یک کیسه چی میگن، با یک کوله پشتی راه میفتی، یه جایی هست میگن که ببین شما میتونی بیای خونه ما رو این مبله بخوابی. معمولا اونایی که به شما اینو آفر میدن خودش تو قصر زندگی نمیکنه که، اونی که تو قصر زندگی میکنه میترسه شما از اون ور خیابون رد بشی یه چیزی اینو کش بری. خودمونم توی اتاق کوچولوی زندگی میکنه، به همین خاطر میگه خب شما اینجا باشی یا نباشی برای من فرقی نمیکنه، یه شب بخواب راه بیفت برو، یعنی مجانی. بعد یه جایی هست اون Airbnb، داستان پیدایشش این بوده که این بچه ها میرن با هم مرخصی، اون کسی که زنگ زده هتل گرفته مثلا میگه آقا ما 4 نفریم، میگه بله اب نداره، اینها وقتی میرن میرن تخته برای 2 نفر خوبه. بعد میگن اینجوریه، میگه آقا ببخشید اتاق قاطی شد، حالا ما دو تا تخت بهتون میدیم، از این تختای زشت فنری و بنا میذارن. خلاصه طرف شب که میخوابه میچرخه اینور صدا میده میخوابه، میگه فکر میکنه که چقدر خوب میشه، خب این کاری که این هتل کرد، دو تا تخت گذاشت اتاق دو نفرش شد 4 نفره، ما به مردم بگیم که شما اگر یه خونه ای داری که 4 اتاق داره توی اتاقش میخوابی، دو تا اتاقشو بده اجاره،
به این صورت یه دفعه انقلابی، یه تحولی ایجاد شد در کار هتل، درست مثل اوبر هست که آمد نرخ تاکسی ها رو آورد پایین و الان خیلی ها که نمیتونستن سوار تاکسی بشن سوار اوبر میشن، چون اوبر قیمتش بعضی وقتا از اتوبوس ارزون تر در میاد و وقتی که تلف میکنی اینها بمانه. این اونجوری نیست که شما فکر کنی هر روز میخوای بری تو هیلتون هتل، بعدم هر روز میخوای بری با تاکسی از فرودگاه بری. اونی که اینجوری مسافرت میکنه اتفاقا شاید هم بعضی همین 80 روز بشه که یه روز میخواد رو مبل بخوابه، یه روز ممکنه مثل ایران تو خیابون بخوابیم و الی آخر. البته من همیشه گفتم که ما ایرانی ها واقعا اوبر و این ایر بی ان بی رو اختراع کردیم و شروع کردیم. یادتونه میرفتید شما میگو تاپ تاپ اتاق میخواستن اجاره بدن و ماجرای مسافرکشی که طرف بدون این که اجازه داشته باشه نمره تاکسی داشته باشه و اینها مسافرکشی میکرد. این میشه اوبر، اونم میشه ایر بی ان بی. ایر بی ان بی شما بزن از اینجا مثلا میزنی آلمان، فهمان داشتم نگاه میکردم ببینم آلمان اینا چجوریه، مثلا قیمت چجوریه، همینجا همینجا که ما هستیم اون ور خیابون هتل میگه مثلا 110 دلار، یه خونه مثلا بهت میگه بیا توالت و حمام خودت هم داشته باش، از آشپزخونه هم استفاده کن که هتل آشپزخونه بهت نمیده که، بعد مثلا 40 دلار. اینه. خب زنده با ترامپ. آقا ببخشید من نمیخوام به شما بی احترامی کنم، اینجا جای زنده باد مرده باد نیست. منم امیدوارم ترامپ زنده زنده باد کنه، یعنی از این دروغایی که گفته و اینها بمیره. اگه یه بار دیگه اومدی اینجا شعار دادی اون موقع بلاکت میکنم. آخه شما باید خیلی احمق باشی که ما اینجا داریم حرف میزنیم شما بگی زنده باد ترامپ، مردشور ترامپ ببره و اون مغز پوسیده تو اصلا حساب آدم خراب میکنه. اینم از این. خب و این دوستمون که نوشته شما باید پول ترامپ رو داشته باشی، خانم تنازی ترامپ پولی نداره. ترامپ چی میگن؟ میگن به سیلی داره رو خودش سفید نگه میداره. چون آدم ناموفقی بوده در زندگیش، چون آدم بازندهی بوده، همش کلا سر این اونو گذاشته، تلاش میکنه به مردم بگه پول داره و تا امروز نتونسته. کسی که کتاب می‌نویسه اون وقت خودش زنگ میزنه به رادیو تلویزیون‌ها به جای پابلیشر صحبت میکنه، اینا بیش از ده هزار دروغ برای اون آقا رضایی که میگه زنده باد ترامپ. آخه شما تا می‌نویسی زنده باد ترامپ، اینایی که اینجا هستن میگن این چه احمقه، بیش از 10,000 دروغ گفته. الان مشاورش رو برای انجام کارهای غیرقانونی دارن اخراج میکنن. آخه خجالت بکشید. من میگم اگر شما هنوز هم نادان هستید بیاین اینجا صحبت کنید، نمیگم بیاین شعار بدید. خب بدم نیست، نشون میده که فاکس نیوز داره آدم میشه ولی این آقا رضای ما آدم نشده. بمانه. ناسا said if you spend millions of dollars you could go. شما چرا دوست ندارید جمهوری اسلامی بره؟ آقا جمهوری اسلامی بره اصلا، بره تو کونه تو، به من چه؟ مردک کی گفته جمهوری اسلامی بره یا نره؟ به من چه؟ و مگر به دست من و به دوست داشتن منه؟ شما زنگ بزن تماس بگی من ببینم کجا هستی، ایرانی یا خارجی. اگه خارجی من و شما حق نداریم بگیم جمهوری اسلامی بره یا نره، چون ما با رفتنمون ثابت کردیم ما باید بریم و جمهوری اسلامی باید وایسه. به همین سادگی. دیدید؟ میگه اینجا یا جای منه یا جای تو. ما به جمهوری اسلامی ثابت کردیم یه مش آدمای ترسو دروغگو هستیم، جانم فدای ایران، ولی حالا فعلا برم آمریکا ببینم چی میشه. آقا جمهوری اسلامی بره اصلا به قبر پدرشون، به من چه؟ ولی تو میخوای بفرستشون؟ میخوای بفرستشون کجا؟ بعد میخواد کی به جاش بیاد؟ بیه صحبت. متاسفانه اکثر شرکت های تاکسی برلین به خاطر اوبر دارن ورشکست میشن. تو انگلستان اگه اشتباه نکنم اوبر رو کردن بیرون. اگه کسی از انگلیس الان داره گوش میده به من بگه اوبر هست یا نه.
تظاهراتای انجام دادن و اینها و گفتن اصلا این درست نیست. به نظر منم درست میگن. اوبر از لحاظ بیمه و از لحاظ اینها کارش اشکال داره، برای یه سرویس عمومی شما نمیتونی، ولی عصر عصر تکنولوژیه و اینها با تکنولوژی و با پولای سرسام‌آوری که به دست آوردن تونستن وکلایی رو بگیرن. وقتی هم وکیل داشته باشی، شرکت‌های بزرگ داشته باشی، دیگه همه جا قانون حرف شما رو میزنه. همین آقای خسرو شاهی که 2 میلیون دلار در سال خرج بادیگاردش میشه و محافظش، آخه این چی داره که محافظت کنن ازش؟ خب حالا گیرم یکی اومد زد تو رو کشت، یک ناخاله دیگه آیتی میاد از تو بهتر انجام میده. اینا برای خودشون یه دنیای درست کردن که این دنیا باعث شده اینجوری بشه، همه چی بریزه به هم و اون نظم قدیم بریزه پایین و نظم جدید یا بهش میگن نیو، الان یادم رفت، نه نیو رول نه، یعنی همین نظم جدید. بله آقا من طرفدار نظام هستم. اروان ننه تو برو آقا گم شو. رضا دشتی پور، خاک تو سر این اسمت که دشتی، دشتی ها آدم هست. پس شما طرفدار رژیمی احمق. من میگم تو به من I think your life program is اوکی نوشتم، بذار من این دوستان اینو بندازم بیرون. چقدر من خوشحالم از این بلاک رضا دشتی پور. برو آقا شما اگر طرفدار نظام نیستی خب برو بریز بیرون، برو بزن بکش، نمیدونم هر غلطی میکنی. استادید ات سیم کالج ادینبرگ، کجا هستی؟ آلمانی؟ ادینبرگ آلمانی دیگه نه؟ خب ویگت نه، بیرون ادم میکنم چون آلمانی هستی. یه برگ زرد بهت میدم فعلا، برگ چی میگن کارت قرمز بهت نمیدم. خب منم همیشه میگم که تصمیم گیرنده ها خود مردم داخل کشور هستن که با خوب و بد، سختی ها و زندگی میکنن. حق با خود مردم داخل کشور است. آقا خانم شما رأی که میخوای بدی میگی باید 6 ماه توی محلی باشی تو بتونی رأی بدی، یعنی از گرما و سرمای اینجا بدونی. اگه آمدن گفتن آقا ما میخوایم اینجا دست انداز بسازیم، زرتی نگی دوتا بساز. البته اون 6 ماه بودن ببخشید برای این نیست، رأی دادن و برای شرکت کردن در به عنوان نامزد. خب آقا رضا خیلی خوشحالم که شما برنامه ما رو گوش دادی. وقتی میای یه جا برو چند تا برنامه دیگر هم ببین. آخه اولاق جون اگه من طرفدار جمهوری اسلامی بودم که من تو جمهوری اسلامی میموندم، من کارمند این دولت بودم، حالا دبیر بودم ولی حقوق بگیر بودم. موقعی که همه از بیکاری داد و فریاد میکردن من حقوق بگیر بودم، انقدرم وضعم خوب بود که اوورتایم هم کار میکردم، اضافه چی میگن اوورتایم تو ایرانی چی میگن، فوق‌العاده هم کار میکردم، پول خوبی هم میساختم، ماشین نو هم داشتم، خونه نو هم داشتم، ولی دیدم آزادی نیست، بلند شدم اومدم، دیدم حریف اینا نیستم. حالا شما حریفی؟ آقا برو بزن بکش، اینجا چه کار میکنی مشنگ؟ دوستان عزیز ساعت 3:30 است، بسته دیگه، سوختیم، شعله رو خاموش کن. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید، میتونید مهمون برنامه ما باشید، تلویزیون مردم به دیگران معرفی کنید. برنامه سربی با مردم دوشنبه ها، چهارشنبه ها، جمعه سعی میکنم مثل معتادا این اعتیادتون رو کم کنم. از هفته دیگه برنامه 3 روز در هفته رو میکنم 2 روز در هفته، شاید اصلا بذاریمش سه شنبه و جمعه، بعد بکنیمش فقط جمعه ها. بعدم از خاک بر آمدیم و بر باد شدیم یا بر خاک شدیم. روز روزگارتون خوش. آخر هفته است، یه بار دیگه روز پدر رو بهتون تبریک میگم و اگر اهل نوشیدن مشروب هستید لطفاً کم بنوشید و لذت ببرید، و اگر زیاد خوردید و حالتون بده رانندگی نکنید. البته یکی به شوخی گفت من امشب دی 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 هستم، گفتم والا من دی دی شنیده بودم، یعنی designated driver. دی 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 چیه؟ گفت drunk designated driver. گفت این دوستان به من گفتن که تو designated driver هستی، منم حالا دارم مشروب میخورم میشم drunk designated driver. آها میگه من انگلیس هستم، به شما توهین نکردم، شما معلم بودید اینجوری جواب مردم میدید، من دوست دارم دانش آموزها تونو ببینم. خب برو ببین، برو ببین، من
5 سال اول انقلاب 57 تا 62 دبیر هنرستان محمد رضا شاه که شده بود طالقانی بودم. واقعا همت کن برو. ضمن تو که انگلیس هستی اوبر اونجا هست یا نه؟ کار میکنه یا تاکسی ها زورشون رسیده؟ درصد ممنونم. برو ببین. دیگه از بقیه انتظار نمیداشت. به هر حال موفق باشین. ممنونم. امیدوارم شما موفق باشین در کار تحقیقتون. امیدوارم موفق باشین در کار براندازی جمهوری اسلامی. ولی آقا رضا چجوری ادنبرگ میخوای بشینی اونجا بگی تو برو لنگش کن که من اینجا هستم؟ یه دوستی داشتم اسمش آقای محسن لایق بود، هر جا هست آدم لایقی بود، کلا هر جا هست زنده و سلامت باشه. این به شوخی اون موقع سیبیلا اینجوری رسم بود، یه دست میکشید به سیبیلش، به دوستان میگفت که برو من هواتو دارم. این جوک شده بود. آخه برو من هواتو دارم 40 سال شما داری شعار میدی. شما دوشنبه مهمون من باش، بیا اینجا به مردم بگو شما کی هستی. من که عکسم هست، خودم نشستم اینجا 20 سال تو رادیو تلویزیون های مختلف هستم، سابقه ما همه میدونن. شما کی هستی؟ تو اول نمیتونی به یه نفر بگی تو چی هستی، عقیدت چیه. وقتی بذار من عکس تو مردم نشون بدم، یه تبلیغ مجانی خدا خفت کنه. بیا اینه دوستان، این هفته مثل که چیز میخواد اون عروسکی که درست کرده بودن، چه کپول هم هستی ماشاءالله، شکل خودته، این شیرنگ شرنگ چی این مرده. بله بذارید این صفحه آقا رضا را ما نشون بدیم. بیا آقا رضا، ماشاءالله شما روزی یه خوراک کمتر بخوری، پولاتو بفرسی کمک کنی به مبارزین ایران، اونا من فکر کنم زود پیروز میشن. دوستان این آقا رضا دشتی پور، حالا ال دشتستون هم هستی یا اونم علکیه، اینه ببینید چه توپله. زمنان شمایی که مثل من چاقی عزیز برادر کاکو جون، پیرنای خط خطی از اینوری نپوش. ببین پیرنای خط خطی اینجوری شکم تو اینا همه رو قشنگ دو طبقه و سه طبقه ماشالله، 1 2 3 4 مماهات هم که کم کم احتیاج به پسون بند داری. برو چیز کن پیرنای خط خطی از اینوری بپوش تا بتونی گول دخترها بزنی، یکیش بیاد بالاخره زنیت بشه، دوست دخترت بشه، ما از شرت راحت بشیم. خب از شوخی که بگذاریم، خیلی خوشحالم که با ما بودید و اینجا همیه. آقا تو اگه تو خانوادتون فکر کن من داییدم، فکر کن من عموتم، با افکارت مخالفم، فوش میدی؟ میای بهش بگی دایی جون برو شاگرداتو بیار من ببینم شاگردای من کی هم. خب مثلا حالا شاگردای من یک آقای مقصودلو بود، یه جوانی بود که یه پاشم فلج بود ولی از همون موقع مبتکر بود، یه چیزایی میساخت، مثلا از این ورق گاراژ این چیزای ریموت و اینا خیلی میرفت میخرید تو پاساژ داریوش با یه دلار، با یه تومن، 2 تومن، 3 تومن یه چیزای چیز میساخت. خب برو شما پیداش کن اصلا اون چه ربطی داره. شما الان معلم خوبت کی بوده؟ شما آدم شدی مثل اون معلم؟ اسم ببر ببینیم کی بوده معلمت، ازش تشکر کنیم. اصلا معلم میاد شما رو را میندازه مثل مثل یه درخت که میکارن، بعدم یه مدت مواظبته که صاف باشی، بعد اون میره سراغ کارش. حالا شما که درختی باید دیگه یاد گرفته باشی اکسیژن بگیری و استفاده کنی و آب و بارون بگیری و استفاده کنی و میوه بدی و سایه بدی و فلان. دستت بازم ممنونم که اینجا بودی و انگلستانم آمدیم، ولی آقا چه شهر کوفتی دارین، 5 روز اونجا بودیم 5 روزش بارون. البته خب بالاخره وقتی توریست هستی خوش میگذره. شنیدم انگلستان الان هواش خیلی اونجوری دیگه بارونی نیست، اینم جز تغییرات آب و هواست. از اینکه بیننده برنامه ما بودی ممنونم، از اینکه نظر نوشتی ممنونم، ولی یاد بگیر نظر نوشتن. آقا شما نمیری تو مجلس ختم فلان بگی زنده باد بابام جاوید شاه، این کارا رو فقط شاه‌ولایای احمق میکنن. طرف داره نقل مراسم ختم فلانی مینویسه، مینویسه فلانی برادرش کشته شد، متاسفه، مینویسه جاوید شاه، رضا پهلوی. این برای که عقده شده، جایی ندارن، کسی طرفدار نداره، هر جایی میاد حرف میزنه. مس آخر هفته خوبی داشته باشی. چند بار تاله خداحافظی کردم؟ 22 بار شده. ابن نداره. به امید دیدارتون
دوشنبه رو بیام یا نیام؟ دوشنبه رو میام بهتون میگم چه روزایی از هفته آینده با شما خواهیم بود، مگر اینکه رضا، خوشنودی، اکبری، فرخ، خانم تنازی اینا شروع کنن برنامه داشتن. ولی من بیام اینجا بگم حرفایی را که دارم 20 ساله میزنم، به قول آقای بها ابهری هم معلوم نیست کسی پیشرفت، به قول این دوستمون آقا رضا دشتی پور معلوم نیست شاگردامون چی گویی شده. ولی آقای دشتی پور، من همیشه میگم که هر کی اومد آمریکا، انگلستان یک گویی شد، ما همون آقایی که بودیم، یا به قول شیرازی ها همون آقایی که بودیم موندیم. بازم ممنون، امیدوارم که ناراحت نشده باشی. اگه ناراحتم شده باشی، تو شیراز میگن هیچ اشکال نداره، یه دو قدم برو جلو، یکم فکر کن معنیش میفهمی. خدا نگهدار.